Hello dear friends, welcome to my Provide channel. Thanks for subscribing and supporting my channel. طبقه بالا دیگه برش گذاشته مشخصه گیره ما از این بالا شما مشکل نداره بهش بگی هر موقع کردن
بله همه را درست کردیم نیستم شب همه با شوک چای خوری دیگه نگاه بیست تماما برنج هر موقعی دستور چی برنامه این شب من که بودم 30 سال برای برنامه ببین من دور میزنم این چشم منو گرفته ولی ببین بزن حالا یه چیزی کنش با همون بذاری یه چیزی بذاری این دیگه چنده؟ یه رو به دوان کیف اگه بازه ببند آره
عقلش هم همینه دیگه. بیش از این نمیشه. این چیز بگیریم ها؟ این چیز سره اگه شاید بشه بسید